این ویدیو فقط آموزشی نیست، یه دعوتنامه است برای سفر به اعماق خودت. درود و مهر به رازجویان آسمان. خوش اومدی به کانالی که با هم وارد دنیای عمیق و زیبای آسترولوژی میشیم. اینجا قراره یاد بگیریم که چطور حرکت سیاره ها، ترنزیت ها، سیناستری ها و مدیکال آسترولوژی و خیلی چیزای دیگه میتونن روی زندگی، تصمیمات، روابط و حتی حال روحی و جسمیمون تاثیر بذارن. من هر سه‌شنبه برات یه ویدیو آموزشی میذارم، پس یه دفتر زیبا و خودکارای رنگی تو آماده کن، چون قراره یادداشت برداری کنیم، تحلیل کنیم و با هم پیش بریم. و خبر خوب اینه که اصلا نیازی ندارید که از قبل چیزی بدونید، چون ما از 0 تا 100 پیش میریم با زبون ساده، روان و قابل فهم. اگه دنبال یه مسیر متفاوت، عمیق و خاصی، دکمه سابسکرایب رو بزن و با من همراه شو. سوالی داشتی حتما برام کامنت بذار. اینجا همه چیز از تو شروع میشه. تا ویدیو بعدی مواظب خودت باش.